سلام، امروز میخوایم اسم میوه ها رو در فارسی یاد بگیریم. آلبالو، آلبالو، آلو، آلو، انار، انار، آناناس، آناناس، انجیر، انجیر، انگور، انگور، به، به، پرتقال، پرتقال، تمشک، تمشک، توت فرنگی، توت فرنگی، خربزه، خربزه، خرمالو، خرمالو، دارابی، دارابی، زغال‌لخته، زغال‌اخته، زالزالک، زالزالک، زردالو، زردالو، سیب، سیب، کیوی، کیوی، گلابی، گلابی، گوجه سبز، گوجه سبز، گیلاس، گیلاس، لیمو، لیمو، موز، موز، نارگیل، نارگیل، نارنگی، نارنگی، هلو، هلو، هندونه، هندونه. In formal Persian it is هندوانه.